نوشته احسان نادری. گویندگان: روزیتا دقلاوی نژاد، احسان نادری. احساس من نسبت به تو فراتر از دوست داشتن و عشقه. مثل ماهی در وجود دریا همیشه هستم من به تو تشنه. احساس من نسبت به تو به وسعت و عمق آسمونه. درک این احساس برای تو یکی از 1000 تا آرزومه. مثل رسیدن فصل قشنگ بهار پرم کردی از عشق و زندگی. از ازل تا ابد تا میتونم میکنم برای عشق بندگی. احساس من نسبت به تو مثل کهکشان جاودانه است، مانند درویشان مست، پاک و خالص و عارفانه است. احساس من نسبت به تو مثل نفس کشیدن تو سینه است. دور از بدی، دور از دروغ، خالی از هرچی بخل و کین است. رویای من دستان توست، دل تا ابد دنبال توست. تسکین درد من فقط بوسیدن چشمان توست. درگیر این احساسیم که در وجودم جاریه. تا وقتی که غرق توام قلب من از غم خالیه. احساس من نسبت به تو رویای شیرین مثل خوابه، مثل ترک‌های روی کویر در حسرت نوشیدن آبه. احساس من نسبت به تو مثل شور و حال کودکانه است. تفسیر این احساس من حس نوشتن همین ترانه.